جان قرار نبود تا ابد بتونه از دست پلیس و عدالت فرار کنه. توی یکی از قتلاش دنبال آدم اشتباهی میره. پسری رو به قتل میرسونه که خانواده‌اش توی نیروی پلیس آشنا داشتن و نمیخواستن به این زودی بیخیال مفقودی پسرشون بشن. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. به پارت 3 قتل‌های جان وین گیسی خوش اومدید یا همون دلقک قاتل. اگر که پارت 1 و 2 رو ندیدید و این اولین ویدیویی هست که دارید از من تماشا میکنید، بهتون پیشنهاد میکنم همین الان ویدیو رو پاوز کنید و تشریف ببرید اول پارت 1 بعد 2 رو ببینید و بعد دوباره بیاید توی این ویدیو، چون اینجوری گیج میشید و خط زمانی داستان رو از دست میدید. پارت 1 و 2 هم زیر همین ویدیو لینکاش گذاشته شده. بزنید بریم تا برگریزون ترین پارت رو که البته آخرین پارت از قتل‌های جان وین گیسی هست با هم بررسی کنیم. توی پارت قبلی گفتیم که جان یه جا سوتی میده، سراغ آدم بدی میره، سراغ قربانی بدی میره و همین باعث میشه که گیر میافته. بریم تا بیشتر براتون بگم. رابرت پیستو خاطرتون هست ما توی پارت 1 ازش صحبت کردیم. همون پسری که گفتیم توی مغازه بود، داشت دنبال کار میگشت. جان شنید این آدم دنبال کار میگرده، بهش پیشنهاد کار با حقوق 2 برابر داد. روز تولدش بود، رفت خونه جان تا از کار بیشتر حرف بزنه. جان بهش یه نوشابه داد، رابرت این نوشابه رو خورد، گیج شد. جان بهش حمله کرد و در حال خفه کردنش بهش تجاوز کرد و به قتل رسوندش. رابرت قرار بود برگرده خونه، چون گفتیم شب تولدش بود دیگه، اما چند ساعت میگذره و دیگه بر نمیگرده خونه. خب ما گفتیم که رابرت به خانواده‌اش، به مادرش گفته بود من میرم با این صاحب کار جدیدم صحبت کنم، اگه بتونم کار رو ازش بگیرم خیلی عالی میشه و بعد برمیگردم خونه تا مراسم تولدم رو با هم جشن بگیریم. قرار بود بعد از چند دقیقه یا مکسیموم 1-2 ساعت برگرده خونه، اما حالا چند ساعت گذشته بود و نرفته بود خونه. وقتی رابرت نتونست برگرده، خانواده‌اش خیلی نگران شدن. همون شب بعد از گذشته چند ساعت به سرعت گزارش مفقودیش رو به پلیس دادن. اما سوای پر کردن گزارش مفقودی پسرشون، مادر و پدر رابرت با یک آقایی تماس میگیرن. در واقع با یک صدفانی به نام جوزف کوزنچاک. از کجا این صدفان رو میشناختن؟ پسر جوزف مثل رابرت توی همون دبیرستان تحصیل میکرد. بچه‌هاشون با هم دوست بودن، صمیمی بودن و به خاطر ارتباط رابرت و پسر جوزف، خانواده ها هم با هم آشنایی داشتن و در رفت و آمد بودن. خانواده رابرت با جوزف تماس میگیرن، میگن که از رابرت خبری نیست و جوزف تصمیم میگیره که مستقیم پرونده جوزف رو بررسی کنه و راجبش تحقیق انجام بده. از اونجایی که رابرت با خانواده‌اش خیلی صاف و صادق بود، به مادرش گفته بود که دارم خونه چه شخصی میرم، اسم و مشخصات و حتی آدرس این آدم رو هم به خانواده‌اش داده بود. پس جوزف همون اون صدفان خوب میدونست که باید راجب چه مظنونی تحقیق کنه. مستقیم میره راجب سوابق جنایی جان تحقیق میکنه و میفهمه که بله این آدم چند سال پیش به خاطر داشتن رابطه جنسی با یک پسر زیر سن قانونی 15 ساله و همینطور این که خب ارتباطشون یک ارتباط بین 2 تا همجنس بوده حکم گرفته و افتاده زندان. اما بعدش با آزادی مشروط اومده بیرون و داره به زندگیش ادامه میده. فردا عصرش، یعنی هنوز کمتر از 24 ساعته، میرن دم خونه جان تا باهاش صحبت کنن. بهش میگن که قرار بوده دیشب رابرت بیاد پیش تو تا تو بهش یه کاری رو بدی. ولی جان اینطوری بود که نه، من به رابرت پیشنهاد کاری نداده بودم، اصلا
رابرت کیه؟ کسی نیومده پیش من. حتی به پلیس الیبای میده. میگه که من این تایمایی که شماها دارین میگین که تو مغازه بودم و یه پسری به اسم رابرتو دیدم، مثلا جاهای مختلف بودم. چطور میتونم توی مفقودی یه پسر دست داشته باشم؟ بهش میگن میتونی اثبات کنی حرفاتو؟ مدرکی داری؟ میگه که آره، اجازه بدید من خودم میام به ایستگاه پلیس و اون الیبایم رو، اون مدارکم رو که نشون میده من توی اون خط زمانی جای دیگه‌ای بودم، کار دیگه‌ای میکردم رو بهتون ارائه میدم. دلیلش هم این بوده که عموش به تازگی فوت کرده و این دنبال کارها و مراسم خاکسپاری عموش بوده. میخواسته این مدارک رو جمع آوری کنه و بعد از چند دقیقه ببره به ایستگاه پلیس. اون دوتا افسری که رفته بودن تا با جان صحبت کنن بهش میگن اوکی باشه، فکر میکنی چند دقیقه دیگه، چقدر دیگه میتونی خودتو برسونی به ایستگاه پلیس؟ و اینجا جان سوتی دومشو میده. میگه شما پلیس ها خیلی بی‌ادبید. یعنی برای مرگ احترام قائل نیستید؟ من بهتون گفتم که رابرتو نکشتم و این موضوع رو هم بهتون اثبات میکنم. فقط صبر داشته باشید. خب سوتی اولش چی بود؟ اینکه رابرت رو به عنوان یکی از قربانی‌هاش انتخاب کرده بود. رابرت توی پلیس خانواده‌اش آشنا داشتن و برعکس تمام قربانی‌های دیگه‌ای که ما توی پارت 1 با هم بررسی کردیم، خانواده رابرت وقتی با پلیس تماس میگیرن، پلیس نمیتونست اینجوری بره جلو که حتما رابرت رفته خارج شهر، حتما رابرت رفته یک زندگی جدیدی واسه خودش شروع کنه، چون آشنا داشتن، پارتی داشتن و کار این خانواده رو بهتر و سریعتر بردن جلو. زیر 24 ساعت 2 کارآگاه فرستادن دم خونه جان تا تحقیق و بررسی انجام بدن. کاری که باید برای همه قربانی ها بکنن، اما خب متاسفانه اینطور نبود. سوتی دومش چی بود؟ به اون 2 پلیس آفیسر میگه من که گفتم رابرت رو نکشتم و بهتون ثابت میکنم این موضوع رو. خب هیچ کس اینجا از کشته شدن رابرت حرف نزده. این پلیس ها برای قتل رابرت نیومده بودن جلوی خونه جان. اومده بودن که راجع به مفقودی رابرت با جان صحبت کنن. تو از کجا میدونی که رابرت مرده که حالا داری میگی من نکشتمش و بهتون اثبات میکنم؟ پرونده رابرت هنوز جنایی نشده، بلکه به عنوان یک پرونده مفقودی ثبت شده بود. تو از کجا باید مطمئن باشی که رابرت مرده؟ جان ساعت 3:30 صبح، 3:20 در واقع، میره ایستگاه پلیس و در حالی که لباساش، کفش، شلوارش، لباسی که تنش بود پر از گل و خاک و کثافت بود، میرسه به ایستگاه پلیس. خب این خیلی برای پلیس عجیب بود که این چه سر و وضعیه، انگار که مثل خوک مثلا توی گل و لای غلط زده. وقتی ازش میپرسن چرا این شکلی، میگه که من توی راه تصادف کردم و دلیل اینم که یه ذره دیر اومدم ایستگاه پلیس، تصادفی بود که کردم. به هر حال توی ایستگاه پلیس همون حرفهایی که به اون 2 پلیس آفیسر زده بود رو میزنه. میگه من توی ناپدید شدن رابرت دخالتی نداشتم، نقشی نداشتم. همون حرفها رو هی تکرار میکنه. میگه که من به رابرت هیچ پیشنهاد کاری نداده بودم. نمیدونم این حرفها رو از کجا شماها دارید میزنید. بهش میگن اما ما بررسی کردیم و تو دقیقاً همون ساعتی که رابرت توی مغازه بود اونجا حضور داشتی. جان میگه که نه، دارید اشتباه میکنید. حالا پلیس از کجا مطمئن بود که جان لحظه‌ای که رابرت توی مغازه حضور داشت اون هم توی مغازه بود؟ سوای مادر رابرت که جان رو دیده بود، فروشنده هم یک شاهد اصلی بود. فروشنده هم به نیروهای پلیس میگه که بله، من جان رو دیدم اون شب که داشت با رابرت صحبت میکرد و اتفاقا در رابطه با کار هم داشتن صحبت میکردن و بله، من شنیدم که داره یک حقوق زیادی رو به رابرت پیشنهاد میده. حتی دیدم که کارتش رو، آدرسش رو، اینا رو هم در اختیار رابرت قرار داد. خب جان رفته بود تو فاز دیواره هاشا بلنده و من زیر بار نمیرم. بهش میگن که ولی فروشنده گفته که تو توی مغازش بودی. اینجا که بحث یه شاهد دیگه اومد وسط، جان برگشت گفتش که آها اونو میگین؟ آره، من دفترچه تلفنمو توی اون مغازه جا گذاشته بودم. فروشنده با من تماس گرفت، گفت بیا دفترچه تلفنتو بردار ببر. من در حد چند ثانیه برگشتم، دفترچه تلفنمو برداشتم و رفتم. کلاً همه چیز راجع به جان برای پلیس ها عجیب بود. اون حرفش که به افسرهای پلیس زده بود که من که رابرت رو نکشتم.
این وضعیت آشفته و پر از گل و لای و خاکش که اومده بود به پلیس استیشن. معمولا آدم ها سعی میکنن بهترین لباسشون رو، موجه ترین تیپشون رو بپوشن، بزنن برن اداره پلیس. همینجوری شما کاری نکردی میری اداره پلیس 100 تا چیز میتونن بهت ببندن. وای به حال اینکه این شکلی هم رفته باشی. و این توجیهش که تصادف کرده بودم مثلا حرف احمقانه بود. تو چه تصادفی کردی؟ همه جات انقدر خاکیه ولی یه زخمی جوش رو صورتت به وجود نیومده. این که حرفش رو هی داشت عوض میکرد، انقدر اصرار داشت که نه من وارد اون مغازه نشدم و تا بهش گفتم بابا شاهد وجود داره، صاحب مغازه تو رو دیده، تازه اونجا آها آره دفترچه تلفنمو جا گذاشته بودم. همه اینا برای پلیس مشکوک بود. پلیس میدونست که جان یه دروغی داره میگه، یه چیزی این وسط اشتباهه. اما خب نمیتونستن کاری هم بکنن. به هر حال بهش میگن که تمام این چیزهایی که به ما گفتی رو کتبی بنویس و جان هم قبول میکنه. تمام این چیزهایی که تعریف کرده بود و الیبایش و خط زمانیش و اینا همه رو مینویسه و از پلیس استیشن میره بیرون. اما قرار نبود بیخیال جان بشن. جان مظنون اصلی در گم شدن رابرت، آخرین کسی بود که با رابرت دیده شده بود و این کارآگاهی که داشت جوزف نام روی این پرونده کار میکرد نمیخواست بیخیال شه. نمیخواست ول کنه. با قاضی صحبت میکنه. کمتر از 24 ساعت قاضی حکم بازرسی خونه جان رو صادر میکنه و ما هم بریم ببینیم توی خونه جان چه چیزهایی پیدا میکنن. 13 دیسمبر سال 1978 پلیس با چند تا از نیروهاش، در واقع کاراگاهی که داشت روی این پرونده کار میکرد، با یک سری از نیروها وارد خونه جان شدن. وقتی که میرسن و در خونه رو میزنن، جان خونش حضور نداشت، هیچ کس خونه نبود و خب اونا بعد از چند بار در زدن و اعلام این رو کردن که ما اومدیم، ما حکم داریم باید خونت رو بگردیم. وقتی جان جواب نمیده در رو میشکنن، وارد خونش میشن. توی خونه جان چیزهای بسیار بسیار عجیبی پیدا میکنن. چیزهایی که اصلا انتظارش رو نداشتن، چیزهایی که اصلا فکرش رو نمیکردن. اونا با خودشون بدترین سناریویی که توی ذهنشون داشتن این بودش که بریم و جسد رابرت رو پیدا کنیم یا لوازمی که متعلق به رابرت هست رو پیدا کنیم. اما با چیزهایی روبرو میشن که به خواب هم نمیدیدن. خواب که بهتره بگم تو کابوس هاشون هم نمیدیدن. و بریم بعضی از این اقلام و چیزهایی که پیدا کردن رو با هم مرور کنیم. یه جعبه جواهرات پیدا میکنن که توش چند تا، در واقع 2 تا درایور لایسنس، گواهینامه رانندگی وجود داشت، چند تا حلقه وجود داشت. مشخص بود این حلقه هاییه که مردونه است، چون که سایز و استایلشون بزرگ بود، به سایز و استایل انگشت های دست یک زن نمیخورد. روی یکی از این حلقه ها 3 تا حرف نوشته شده بود JAS. یک حلقه دیگه مشخص بود که متعلق به یک دبیرستانیه به نام مین وست برای سال 1975. یه جعبه پیدا میکنن که توش پر از ماریجوانا بود و اون ورقها و پیپراش که حالا باهاش باید ویدو بریزن و به اصطلاح رول کنن. 7 تا فیلم اروتیک ساخت سوئیس. یه سری قرص که مخصوص تقویت نیروی جنسی بودن. یه دونه از این چاقو سویچیا. یه سری عکس رنگی از چند تا داروخانه پیدا میکنن. یه فرشی رو توی خونه جان میبینن که یک لک بزرگ قرمزی روش بود که این لک قرمز خیلی شبیه خونی بود که خشک شده و مدت زیادی ازش گذشته. یه دفترچه آدرس پیدا میکنن که مشخص بود متعلق به جان نیست. یه ترازو پیدا میکنن. یه سری کتاب پیدا میکنن. این کتاب‌ها خیلی کتاب‌های عجیبی بود. بعضیاش در رابطه با افراد پدوفایل بود. من نمیدونم والا اینا چه جور کتابایی بودن که اون زمان واقعا اجازه چاپ داشتن یا جزو کتاب‌های ممنوعه بودن و جان به دست آورده بود. یک کتاب دیگه مربوط به افراد همجنسگرا بود و یک کتاب دیگه مربوط به مردهای پدوفایلی بود که همجنسگرا بودن. اصلا خیلی این کتاب‌ها واقعا آشفته بازار بود. یک کتاب دیگه وجود داشت، سرتیترش اینجوری بود که مثلا 21 مورد غیر عادی جنسی در آمریکا و در رابطه با روابط عجیب غریب جنسی توی این کتاب نوشته شده بود.
یک مجله پیدا میکنن با این عنوان که راهنمای افراد همجنسگرا در 200 سال اخیر. یه جفت دستبند پیدا میکنن، کلید پیدا میکنن. این کلیدها هم مشخص بود مربوط به خونه خود جان نیست، چون این کلیدها اصلا تو در خونه جان نمیرفت. یه تخته چوبی 2x4 پیدا میکنن که 3 فوت هم طولش بود. در انتهای هر دو طرف این تخته سوراخ به وجود اومده بود و یه چیز شبیه تخته مثلا شکنجه بود، انگار یه سری شکنجه ها با این تخته انجام میدادن. یه اسلحه ایتالیایی پیدا میکنن، یه نشونه پلیس، یک دیلدوی پلاستیکی 18 اینچی زیر اتاق شیروانی، زیر یه سری وسایل پنهان شده بود. یه سرنگ سوزن زیرپوستی، یک بطری قهوه‌ای کوچیک، یک لباسی که مشخص بود متعلق به جان نیست چون سایزش چندین سایز کوچکتر از اندام جان بود. رسید یه سری قرص ها از یک داروخانه‌ای رو پیدا میکنن. چند مدل طناب یافت میشه، یه سری نایلون پیدا میشه و در انتها 3 ماشین های جان رو هم که توی پارکینگش پارک بودن توقیف میکنن. 2 از این ماشین های جان وانت مانند بود که مخصوص به کارش بود. آرم و لوگوی همون شرکت پیمانکاریش روی این ماشین ها زده شده بود. وانت بود برای بردن بار این ور اون ور و همون میگم شرکت پیمانکاریش بود. 3مین ماشین همون ماشین اسپورت مشکیه که توی پارت 1 و 2 ازش صحبت کردیم اگر خاطرتون باشه. اون ماشین بود. توی صندوق عقب اون ماشین مشکیه چند تا تار مو پیدا میکنن. البته تعداد این تار موها زیاد بود، انگار که کنده شده، حالتی نبود که حالا مو از سر یکی ریخته. و وقتی که بعدها این موها رو میبرن توی آزمایشگاه و با موهای روی شونه رابرت مقایسه میکنن، مطابقت میدن، میبینن 100% این موها با هم مچه. در ادامه تحقیقات پلیس وارد زیرزمین خونه جان میشه. اولین چیزی که نظر محققا رو خیلی جلب میکنه بوی گند و تند و افتضاحی بود که داشت از زیرزمین خونش میومد. این بو انقدر مشمئز کننده بود، انقدر حال به هم زن بود که کاراگاه ها چند تاشون عق زدن، رفتن بیرون و ماسک پوشیدن، بعد اومدن داخل. فکر میکردن که بوی فاضلاب زده بیرون، ولی خب به مراتب میشه گفت چند برابر بدتر از بوی فاضلاب بود این بو. زمین این بیسمنت با آهک پوشیده شده بود، اما به نظر می رسید که یه قسمتی از این آهکه هنوز تازه است، هنوز کامل خشک نشده. اینقدر بو توی اون زیر زمین زیاد بود که زیاد اونجا رو نمیگردن، چراغو خاموش میکنن، از اونجا میرن بیرون و جز چیزایی که براتون تعریف کردم چیز دیگه‌ای پیدا نمیکنن. این اقلامی که پیدا کردن رو میبرن به آزمایشگاه تا آزمایش و تحقیقات بیشتری روشون انجام بدن و به شواهد بیشتری دسترسی پیدا کنن. از اون طرف جان هم دیگه رسیده بود و خب دستگیرش میکنن، میبرنش اداره پلیس و میگن که باید در رابطه با چیزهایی که توی خونت پیدا کردیم با همون صحبت کنی. جان خیلی عصبانی شد از اینکه من خونه نبودم، شما به چه حقی وارد خونه من شدید، کار شما غیر قانونی بود. حالا در صورتی که خب پلیس حکم داشت و غیر قانونی نبود، ولی به هر حال جان عصبانی میشه، به سرعت با وکیلش تماس میگیره. وکیلش سریع خودشو میرسونه پیش جان، بهش میگه که ببینم حقوق میراندا رو برات خوندن و جان میگه که نه و اینقدر نیروی پلیس عجله داشت که هرچه سریعتر جان رو دستگیر کنه که اصلا این حقوق میراندا رو هم براش نخونده بودن. خب این سوتی پلیس ها بود و کار رو برای خودشون پیچیده تر کردن. پلیس چیز خاصی برای دستگیری جان نداشت. درسته که این اقلامی که پیدا کرده بودن تو خونش واقعا عجیب و غریب بود، اما نمیتونستن جان رو به مفقودی رابرت ربط بدن و اون جواب آزمایشی هم که گفتم موها رو پیدا میکنن تو صندوق عقب ماشینش و میبینن با موی رابرت تطابق داره، اینو بعدها میفهمن. توی این خط زمانی که ما هستیم هنوز این چیزها رو آزمایش نکردن و هنوز متوجه نشدن، هیچ مدرکی ندارن که جان رو بتونه به مفقودی رابرت نزدیک کنه یا ربط بده. برای همین بعد از بازجویی در حضور وکیلش مجبور میشن که جان رو آزاد کنن. ولی خب جان تحت نظارت 24 ساعته پلیس بود. این نظارت 24 ساعته که دارم بهتون میگم
واقعا 24 ساعته بود. یعنی تمام مدت این پلیس کارش تموم شد، شیفتش تموم شد، نرفته یه پلیس دیگه می اومد جاش. جان یه جوری شده بود که تا چند روز آینده فقط و فقط هر موقع از خونه میزد بیرون میدید پلیسا دارن دنبالش میکنن. میرفت مغازه، پلیسا دنبالش بودن. توی خونه از گوشه پنجره پرده رو میزد کنار، نگاه میکرد، میدید پلیسا دم خونش وایسادن و لبخند میزنن، براش دست تکون میدن. و خب حرفی هم نمیتونست بزنه دیگه، پلیس بهش شک کرده بود، میخواست دنبالش کنه. آزار و اذیتی هم نداشتن دیگه. البته چند بار میره پلیس استیشن، چند بار شکایت میکنه به وکیلش، میگه ولی وکیلش میگه که اونا از دور دارن تو رو نظارت میکنن و واقعا نمیشه کاری کرد. خیلی جان داشت کلافه میشد. هیچ کاری نمیتونست بکنه. هیچ جایی نمیتونست بره. و جانی که الان اعتیاد پیدا کرده به قتل، نمیتونست آب بخوره. برای خرید یک شیشه مشروب از خونه میزد بیرون، تمام مدت پلیس ها داشتن دنبالش میکردن. واقعا نمیتونست خیلی راحت یه آب بدون تعقیب کردن پلیس ها، آب خوش از گلوش پایین بره. و کلافه میشه، اذیت میشه، داشت به مرز دیوونگی و جنون میرسید. تمام مدت مجبور بود بمونه خونه، دیگه سر کار نمیتونست بره و این خونه موندن باعث شده بود که فقط هی بخواد مشروب بخوره و مست کنه. پلیس تصمیم میگیره فشارش رو روی جان بیشتر کنه. میدونید یه جورایی داشتن تا الان فشار روانی به جان می آوردن دیگه. میگفتن که خیلی خوب اوکی، تو به هیچی اعتراف نمی‌کنی، چون پلیس مطمئن بود این آیدی کارت ها، این چیزهای عجیبی که تو خونه این آدم پیدا شده احتمالاً داره میگه این آدم یک متجاوز یا قاتل یا هر دو، متجاوز یا قاتل زنجیره‌ای. اما خب نمیتونستن ثابت کنن چون هنوز جسدی پیدا نکرده بودن. خود جان هم که اعتراف بکن نبود. میبینن اوکی، بعد از تحت فشار قرار دادن جان هنوز به نتیجه نرسیدن. خیلی خوب، ما میریم اطرافیان جان رو تحت فشار قرار میدیم. میرن سراغ تمام دوستها و همکارها و حتی همکارهای سابق، تمام همسایه‌های جان و شروع میکنن با یک حالتی که انگار آبروی جان رو ببرن با این افراد صحبت کردن که آره این آدم مظنون به قتل و ما برای همین داریم با شماها مصاحبه میکنیم. خیلی وقتها این آدما رو میخواستن که بیان به اداره پلیس و حتی اطرافیان جان رو هم تحت فشار میذاشتن که به گوش جان برسه. خیلی از این دوستها و اطرافیان ارتباطشون رو با جان قطع کردن، میگفتن برو بابا، تو ارتباط با تو دردسر داره واسه ما. خیلی از اطرافیان و همسایه های جان دیده بدی پیدا کرده بودن به جان و به روش می آوردن، میگفتن آخه تو چی کار کردی که پلیس اینجوری داره دنبالت میکنه. یه مثالی هست میگن تا نباشد چیزکی مردم نگوین چیزها، یه همچین دیدگاهی داشتن و این فشارهای پلیس روی اطرافیان جان داشت بیشتر و بیشتر روانش رو به هم میریخت و جان بیشتر و بیشتر مشروب میخورد، بیشتر عصبانی بود، هیچ کاری نمیتونست بکنه، فشار خیلی روش بود و مونده بود. هرچی به اطرافیانش میگفت نه پلیس داره اشتباه میکنه، پلیس تلاش داره که الکی یک پرونده ای رو، یک پرونده قتل رو به من بچسبونه در حالی که من اصلا ربطی ندارم. خب واقعیت خیلی در و همسایه و دوستا و دور و بریاش باور نمیکردن. البته اینجای حرفهاش هم خیلی با اطرافیانش عجیب بود. مثلا مستقیم به همسایه‌هاش میگفتش که پلیس سعی داره یک پرونده قتل رو به من بچسبونه. تو اگه کاری نکردی از کجا میدونی پلیس دنبال پرونده قتل؟ از کجا میدونی پلیس میخواد یک قتل رو بهت بچسبونه؟ از کجا میدونی پلیس راجع به قتل اصلا به تو مشکوک شده؟ خب تو چیزایی میدونی دیگه. میگن چوبه که برداری گربه دوزه در میره. البته من خیلی گربه ها رو دوست دارم، مثال قشنگی نیست، ولی خب خواستم منظورمو بهتون برسونم. این رو هم بگم پلیس توی مصاحبه هاش یک سره به اطرافیان جان میگفت آره یک پسر نوجوان گم شده، رابرت یک پسر نوجوانی بود، ما مشکوک به قتلیم و خب هی با ذهن اطرافیان جان بازی میکرد. جان الان شغلش رو نمیتونست ببره جلو، هیچ آدمی توی زندگیش نداشت که بتونه بهش اعتماد کنه. تمام دوستها و همسایه ها ارتباطشون رو باهاش قطع کرده بودن. تمام مدت 24/7 خونه بود و داشت مشروب میخورد و هر جا هم میرفت پشت درخت بگوزه میدید یه پلیس وایساده داره با لبخند نگاش میکنه. هیچ آزادی نداشت و این آزادی نداشتن، این تنها نبودن داشت خفش میکرد.
حالا ما اینجا 2 تا روایت داریم. در روایت اول میگن که انقدر پلیس جان رو تحت فشار قرار میده که توی یکی از همون بارهایی که به شدت مست بوده میره پیش وکیلش، به وکیلش میگه من یک عالمه قتل انجام دادم، من دیگه نمیتونم این شرایط رو تحمل کنم و میخوام اعتراف کنم و وکیلش بهش پیشنهاد میده که ببین اگر خودت بری به این قتل ها اعتراف کنی خیلی بهتر از اینه که پلیس بیاد و خودش بتونه تو رو دستگیر کنه. اونطوری ممکنه حکم اعدام بگیری، اما اگر خودت بری اعتراف کنی حتی ممکنه ما بتونیم حکم حبس ابد با امکان آزادی مشروط بعد از گذر چند سال رو واسط بگیریم. روایت دوم میگه که جان توی یکی از همون تایمایی که خیلی خیلی مست بود، در حال مستی شدید پا میشه میره اداره پلیس و شروع میکنه اونجا با پلیس ها دعوا کردن، در نهایت به خاطر به هم ریختن آرامش و امنیت پلیس ها توی ایستگاه پلیس و همراه داشتن مواد مخدر ماریجوانا و یه سری قرص های بدون نسخه مثل قرص های خواب‌آور و اعصابی که خب نسخه بابتشون نداشت و اینو همه همراهش بود، جان رو دستگیر میکنن. نمیدونم کدوم از این 2 تا روایت صحت بیشتری داره. در منابع معتبر هر دوی این روایت ها بیان شده بود، اما مهم اینه که بالاخره از یک کدوم از این طریق جان دستگیر میشه. خب الان دیگه توی دستگیری جان اون تایمیه که آزمایشگاه هم روی یه سری از لوازمی که از خونش ثبت و ضبط کردن آزمایش کرده، جواب این آزمایش ها اومده و این جواب ها دیگه نمیتونه به این راحتی یا جان رو خلاص کنه از دست نیروی پلیس. یکی از اون جوابا چی بود؟ موهای رابرت بود که تو صندوق عقب ماشین جان پیدا شده بود و من بهتون گفتم. آزمایش بعدی چی میگفت؟ متوجه شدن که یکی از حلقه هایی که توی خونه جان پیدا کردن متعلق به یک نوجوانی بود، یکی از مقتولین جان به نام جان سیک که 1 سال قبل اعلام مفقودیش به پلیس داده شده بود و هرگز دیده نشده بود. حالا الان حلقه این پسر تو خونه جان چی کار میکنه؟ تو تحقیقات دیگه مدارک دیگه‌ای که بر علیه جان ارائه میکنن این بودش که 3 تا از کارکنهای جان که 3 تا پسر نوجوان بودن و اخیراً داشتن براش کار میکردن به طرز خیلی مشکوکی گم شده بودن. خب این خیلی عجیبه، شما به عنوان کارفرما شغلی رو رهبری کنی، اداره کنی، مدیریت کنی که 3 تا از کارکنات توی چند ماه اخیر مفقود شده باشن و نه خودت این مفقودی رو به پلیس اعلام کرده باشی و نه دست از کار کردن کشیده باشی. یه سری از لوازمی که توی خونه جان پیدا کرده بودن متعلق به رابرت بود. تو ادعا کردی، تو کتبی نوشتی، تو چشم پلیسا نگاه کردی و گفتی که نه اصلا رابرت نیومده اون شب پیش تو. من اصلا پیشنهادی به رابرت در رابطه با کار ندادم که حالا بخواد بیاد خونه من یا نخواد بیاد. پس چجوری لوازم شخصی رابرت سر از خونه تو در آورده؟ پرواز کرده اومده؟ با این اطلاعات جدیدی که دستگیر پلیس شده در حالی که جان هم توی لاک، پلیسا فهمیدن پرونده‌ای که باهاش روبروان، در واقع این حدسو میزدن، الان دیگه مطمئن شدن پرونده‌ای که پیش رو دارن عظیمتر و بزرگتر از فقط مفقودی رابرته و خب خود جان هم دیگه راه در رو نداره. پس میرن تا 2مین حکم بازجویی از خونه جان رو بگیرن. تازه اونجا دوزاریشون میفته که نکنه اون بوی افتضاحی که از زیر زمین خونش میومد یه دلیلی داشت، ما زیر زمین خونش رو خوب بررسی نکردیم یا شاید یه سری مدارک دیگه توی خونش جا انداخته باشیم، ما خیلی هول خونش رو گشتیم. خلاصه دوباره حکم بازرسی از قاضی میگیرن و میرن که بازرسی 2 رو از خونه جان انجام بدن. توی اون بازرسی های 2 در حالی که نیروهای پلیس رفتن تا ببینن چی پیدا میکنن، جان هم یکی از پلیس ها رو صدا میکنه، بهش میگه که من میخوام اعتراف کنم. یه حالتی بود که خسته شده بود، به آخر رسیده بود، از این موش و گربه بازی خسته شده بود، از این پنهانکاری ها خسته شده بود و یک ذره هم اگر عاقل باشه آدم توی همچین شرایطی میفهمه که ببین دیگه نقطه انتهای تو به بنبست رسیدی، پس بهتره که کارو واسه خودت سخت‌تر نکنی. جان هم همین تصمیمو میگیره، پلیس رو صدا میکنه، میگه من میخوام اعتراف کنم به یه سری چیزا. حالا اعتراف کردناش فکر نکنید الان میخواد بشینه بگه من 600 تا قتل انجام دادم، نخیر، قراره هرسمون بده. کاراگاه ها میان تا باهاش صحبت کنن، میگه که آره من یکی رو کشتم
بله من قتل انجام دادم، اما در دفاع از خودم اون قتل رو انجام دادم. میگن که خیلی خوب، جسد کسی که کشتی رو چی کار کردی؟ میگه جسد توی زیرزمین خونمه، زیر گاراژ. اونجا جسد رو دفن کردم. به پلیسا آدرس و مشخصات میده که مثلا وقتی وارد زیرزمین میشین فلان قسمت جاییه که من جسد رو دفن کردم و پلیس ها میرن که جستجو رو شروع کنن. وقتی پاشون رسید به زیرزمین قرار بود دنبال یک جسد بگردن. گفتم بهتون یک قسمت زمین هم وجود داشت که سیمانش هنوز کامل خشک نشده بود. اتفاقا همون قسمت رو جان به پلیس گفته بود که من اونجا دفن کردم این جسد رو. اونجا رو میکنن تا جسد رو پیدا کنن. جسد رو هم پیدا میکنن، اما موضوع این بود که کنار اون جسد استخوان‌های زیادی وجود داشت که معلوم بود این استخوان‌ها متعلق به انسانه. مشخص بود که خیلی زمان زیادی از تجزیه که برای این استخوان‌ها به وجود اومده بود اتفاق افتاده و هر چیزی که هست این استخوان‌ها خیلی وقت پیش کنار این جسدی که تازه است قرار گرفته. معلوم بود این استخوان‌ها متعلق به یک قربانی دیگه است، یک قربانی که خیلی وقت از زمان مرگش گذشته. به علاوه این که انقدر بو شدید بود توی زیرزمین که نمیشد فقط یک دونه جسد این بوی افتضاح رو تولید کرده باشه. محال بود این بوی واقعا افتضاح فقط از یک جسد باشه. شروع میکنن به بیشتر کندن. با خودشون میگن نکنه جسدهای بیشتری هم در حد مثلا حالا 3 تا و 4 تا جسد دیگه کف این خونه، کف این زیرزمین پنهان شده باشه. شروع میکنن به حفاری کردن و بقایای یک جسد دیگر رو بعد از چندین ساعت پیدا میکنن. چون این کیس بسیار عجیب و وحشتناکی بود برای نیروهای پلیس، تصمیم میگیرن که از یک متخصصی کمک بگیرن. یک دکتری رو صدا میکنن به نام رابرت استین. این دکتر توی پزشکی قانونی کار میکرد، متخصص بود، دکتر خیلی معروفی بود توی کارش، خیلی حرفه‌ای بود. برای کمک کردن به نیروی پلیس به ادامه تحقیقات فراخوانده میشه و به محض اینکه پاش رو میذاره جلوی در ورودی جان، بویی که میفهمه، وقتی بو میکنه کامل میفهمه که این بو متعلق به اجساد مختلف، بوی مرگه. یک توضیح خیلی کوچیکی بدم. شما وقتی به عنوان پلیسی که مثلا سر صحنه‌های قتل زیاد بری، یا یک شخصی مثل پزشکی که تو پزشکی قانونی کار میکنه، یا حتی افراد زحمتکشی که در لوکیشن هایی مثلا کفن و دفن اجساد، مراسم خاکسپاری و اینجور جاها کار میکنن، توی همچین محیط هایی باشید و با جسد زیاد سر و کله بزنید، بوی جسد در حال تجزیه رو میفهمید. بوی جسد انسان یک جوریه که تو ذهن آدم ثبت میشه و حتی اگر یک بار این بو به دماغ شما خورده باشه، برای بار دوم از یک خیابونی مثلا دارید رد میشید، میفهمید که این بوی بد بوی جسد، نه بوی زباله. این بوی بدی که داره میاد نمیتونه فقط یک بوی فاضلاب باشه و بوی جسد، بوی حالا جسد حیوانه، جسد آدم، اونشو حالا دیگه طرف اگر خیلی متخصص باشه مثل این پزشک میتونه از هم تشخیص بده. و این اتفاق برای این دکتر هم میفته. تا وارد خونه جان میشه، اون بوی کثافتی که به دماغش میخوره میفهمه که آره، یک عالمه جسد توی این خونه وجود داره. این دکتر تیم رو میگیره دستش، باهاشون صحبت میکنه، بهشون میگه که ما باید از زاویه دیده جان که قتل ها رو انجام داده، از زاویه دیده که قاتل الان اینجا رو جستجو کنیم، نه با همین جوری برای خودمون بکنیم بریم جلو. چون خب ممکن بود در جریان این علاللهی کندن خیلی از اجساد رو، خیلی از استخوان‌ها رو، مدارک باقی مونده رو از بین ببرن و خب هدفشون این بود که این اتفاق نیفته، چون اینا همه، کل این زیرزمین الان کرایم سین بود و خیلی مهم بود. بخش‌های مختلف رو علامت گذاری میکنه، یه حالتی که انگار داره راجع به یک مکان باستانی صحبت میکنه و خیلی مهمه که چه جوری، با چه عمقی، با چه لوازمی این سیمان‌ها رو جدا کنن، بکنن که به اجساد، به استخوان‌ها، به هر چیزی که این زیر دفن شده آسیب نرسه.
این پزشک میدونست که حفاری اجساد در حال تجزیه باید با نهایت دقت انجام شه تا یک پارچگی اجساد و همینطور قبرشون حفظ شه. نیروهای پلیس و متخصصا چندین روز و شب در حال حفاری زیرزمین جان بودن و واقعا وضعیت وحشتناکی بود برای کل اعضای گروه. بریم به 22 دیسمبر سال 78. در حالی که پلیس هنوز داره زیرزمین جان رو حفاری میکنه، جان بالاخره تصمیم گرفت که درست و حسابی اعتراف کنه و به پلیس میگه که من حداقل 30 نفر رو به قتل رسوندم. مطمئنم بیشتر از 30 نفر بودن، اما دقیق نمیدونم. تعداد قتل ها از دستم در رفته. و ببینید شما چقدر باید قتل انجام داده باشید که نامبر دقیقش رو نمیتونید به یاد بیارید. میگه که بیشتر بقایای قربانی ها رو زیر همون فضای گاراژ و زیرزمین دفن کردم و بر اساس گفته های خودش و تحقیق های پلیس بعداً اولین قتلش رو توی جنیوری سال 72 انجام داد، دومیش رو توی سال 74 و این زمانی بود که حدود 1.5 سال بود از ازدواجش داشت میگذشت. به پلیسا گفت که قربانیامو میگرفتم، به دستاشون دستبند میزدم در حالی که دستاشون بسته بود و بی‌دفاع میشدن، کمتر میتونستن مبارزه کنن، بهشون تجاوز میکردم و بعد خفهشون میکردم. برای این خفه کردنم از لباس خود قربانی ها خیلی وقتا استفاده میکردم، مثل شورتشون، مثل جورابشون، اینا رو تو دهنشون فرو میکردم، میرفت توی راه تنفسشون و در نهایت خفه میشدن. گاهی اوقات یه تنابی، یه چیزی توی گلوشون، دور گلوشون میپیچیدم و با اون تناب خفهشون میکردم. گاهی اوقات از یه سری از تخته های چوبی استفاده میکردم برای خفه کردنشون. تخته های چوبی رو روی گلوشون فشار میدادم و بلاک میشد راه تنفسشون و از دنیا میرفتن. چیز خیلی عجیب و تکان دهنده‌ای که جان به پلیس ها میگه اوایلش که داشتم اجساد رو توی زیر زمین خاک میکردم، خب فضا بود، فضا خالی بود، ولی رفته رفته به قتل 10 و 20 و 25 و اینا که نزدیک شدم، دیگه اصلا جا وجود نداشت توی زیر زمین من با کمبود فضا، با کمبود جا روبرو شده بودم و خیلی وقتها اون شخصی رو که به قتل رسونده بودم بدنش تا چندین و چند روز همینجوری توی زیر زمین رها شده بود تا من بتونم یک قبری رو دوباره بکنم، این سیمانها رو دوباره از بین ببرم، فضا خالی کنم، یه سری از اجسادی که از قبل پوسیدن و دیگه بدن خیلی ازشون باقی نمونده، در حد چند تا استخون باقی مونده رو، اینا رو با هم ادغام کنم و اون جسد جدید رو مثلا اونجا خاک کنم. خیلی ریلکس داشت به پلیسا میگفت که من با کمبود جا مواجه بودم. آخه روز اولی که پلیس حفاری رو آغاز کرد 2 جسد پیدا کرد. با گذشت چند روز دیگه تعداد پیدا کردن بدن قربانی ها افزایش پیدا کرد. بعضی از قربانی ها در حالی که لباس های زیرشون هنوز توی گلوشون فرو رفته بود و از دنیا رفته بودن جسدشون پیدا میشه و خب این نشون میده که اعترافات جان در رابطه با نحوه به قتل رسوندنشون درست بوده. خیلی از قربانی‌ها اونقدر نزدیک به هم دفن شده بودن که پلیس معتقد بود احتمالاً اینها رو یا همزمان کشته یا توی یک بازه زمانی خیلی نزدیک به هم که اجساد رو نگه داشته، گفته خب بذار مثلا 2 تا 3 تا آدم رو با هم بکشم و بعد یه جا توی یه دونه قبر با هم خاکشون کنم. خود جان هم البته توی اعترافاتش به پلیس این رو میگه بعضی وقتا توی یک روز چند تا قتل انجام میدادم و با هم خاکشون میکردم. اینقدر عکس‌های زیرزمینش ناجوره که من نمیتونم به خاطر قوانین یوتیوب یه سری از عکس‌ها رو واقعا براتون بذارم. بعد از 1 هفته جستجو پلیس در مجموع 27 تا جسد از خونه جان خارج کرد. اتفاقاً چند هفته قبل از اینکه اصلا پلیس جستجو توی زیرزمین جان رو پیدا کنه، یک جسدی پیدا شده بود، اما این جسد خب تو فضای زیرزمین جان نبود دیگه. جسد برهنه بود، متعلق به یک پسری بود. این پسر یکی از قربانیان جان بود و جسدش توی یک رودخونه پیدا شده بود.
زمانی که جسد این پسر رو کشف کرده بودن، پلیس روحش هم خبر نداشت که یک قاتل زنجیره‌ای داره چندین متریشون زندگی میکنه و هنوز اصلا از جنایت‌های وحشتناک جان با خبر نشده بودن. پرونده این پسر به عنوان یک کولد کیس همینجوری مونده بود، به عنوان یک اوپن کیس در واقع بگم بهتره، باز مونده بود به امید اینکه بتونن قاتل رو پیدا کنن. اما چی میشه که این قتل رو میتونن جزو مقتولین جان حساب کنن؟ به خاطر اینکه درایور لایسنس این پسر بعدها تو خونه جان کشف شده بود. ولی حالا اینو بدونید، این تنها قربانی جان نبود که جسدش توی زیرزمینش نبود و توی رودخونه پیدا شده بود. جان خیلی از قربانیاشو چون دیگه براشون جا نداشت توی فضای زیرزمین و گاراژش، تو رودخونه ها رها می‌کرد. البته یک مشکل اساسی دیگه هم جان باهاش این اواخر روبرو شده بود، مشکل کمرش. یادتونه گفتم خیلی مشکل کمر درد داشت و برای کندن این قبرها ساعتها باید وقت میذاشت، از کمرش باید استفاده میکرد دیگه. کمر دردهای خیلی شدید داشت میومد سراغش و دیگه نمیتونست مثل سابق هی قبر بکنه. البته که فضاش رو هم نداشت، اما اگر هم داشت دیگه نمیتونست واقعا قبر بکنه و به سرش میزنه که بذار من این اجساد رو ببرم تو رودخونه رها کنم، هرچه باد یا حالا پلیس جسدا رو پیدا میکنه یا نمیکنه. چند روز بعد جسد یه پسر دیگر رو هم کنار رودخونه پیدا کردن. این پسر هم لباس زیرش توی گلوش فرو رفته بود. وقتی که جسد رو میبرن برای پزشکی قانونی و معاینه، پزشکی قانونی گفت که فرو رفتن همین لباس زیر دلیل اصلی مرگ این پسر بوده. به این قربانی هم بسیار زیاد تجاوز شده بود. تا الان 29 تا جسد پیدا شده، 29 تا قربانی پیدا شده. اما این تعداد قرار نبود تموم شه. ما رسیدیم به آخرای ماه فوریه و پلیس هنوز داره خونه جان رو حفاری میکنه. یه سری مشکلات در طی حفاری به وجود اومد که این پروسه رو سخت کرد. حالا سوای این که واقعا وضعیت زیرزمینش افتضاح بود، به هر حال امکاناتی که آدم‌ها توی اون سالها داشتن به اندازه امکانات الان نیست و خب روند کار رو یه مقدار کند می‌کرد. مشکلات دیگه‌ای مثل طوفان‌های خیلی بد به وجود اومده بود. زمستون خیلی سختی بود اون سال، زمین یخ زده بود، رفت و آمد خیلی سخت شده بود، آوردن ماشین‌های بزرگ به صحنه جرم سخت شده بود. هی هر چند روز یه بار باید این جواز حفاری و گشتن خونه جان رو تمدید می‌کردن و به خاطر این یخبندون‌های زیاد دریافت این جواز هم سخت شده بود. هی تعطیلی‌های زیاد به پست‌های دولتی می‌خورد. مثلا قاضی نبود، قاضی تعطیل بود، باید یه چند روز نیروی پلیس وای می‌ایستاد. اما خب کاراگاهی که روی این پرونده بود نمیخواست استاپ کنه. براش مهم نبود، اینجوری بود که دیر و زود بشه ولی سوخت و سوز نشه. من مطمئنم هنوز اجساد بیشتری رو میتونیم از زیر خونه جان بکشیم بیرون. جسد 31 هم کشف میشه اطراف همون رودخونه و خیلی هویت این جسد ناراحت کننده مشخص میشه. پدر این شخص مقتول مدت زیادی بود که از بچهش، از پسرش خبر نداشت، گزارش مفقودیش رو پر کرده بود و خب هیچ چیزی دستگیرش نشده بود تا اینکه میفهمه، این اخبار رو میخونه که پلیس یک قاتل زنجیره‌ای رو پیدا کرده، دارن مثلا حالا اکتشاف انجام میدن، ببینن اجساد مختلفی پیدا میکنن، هویت یه سری از اجساد رو تلاش دارن که بتونن پیدا کنن. خب خانواده خیلی از قربانی ها و گم شده ها اینطوری بودن که 24 روی روزنامه بودن اخبار رو دنبال کنن. پدر این مقتول هم همینطور بود، داشتش روزنامه ها رو میخوند و توی یه دونه از این روزنامه ها یک خبرنگاری عکس این جسد 31 که کنار رودخونه کشف شده بود و گذاشته بود، چاپ کرده بودن. توی این عکس یه قسمت از دست مقتول مشخص بود که یک تتوی روش داشت و این تتو متعلق به پسر همین آقا بود. این آقا بعد از اینکه توی روزنامه دست اون مقتول رو میبینه میفهمه که هویت اون جسد پسر خودشه و به نظرم یکی از وحشتناکترین روش هایی که شما بفهمی عزیز مفقودت، عزیز مفقود شدت، عزیز گم شدت، عزیز از دست رفتت به قتل رسیده و اینجوری 100% مطمئن شه که دیگه به زندگیت بر نمیگرده. برگردیم به خونه جان.
جالبه بدونید فقط توی زیرزمینش جسدهای مختلف رو دفن نکرده بود. یک قسمت چوبی داشت توی یکی از اتاقهای خونش. گفتیم خونش 2 خوابه بود. یکیش که خب مستر رومش بود، خواب اصلیش. یک اتاق دیگر رو هم تبدیل کرده بود به اتاق تفریحی، اتاق بازی مثلا واسه خودش. و زیر اون اتاق تفریحی هم پلیس جسد پیدا میکنه. بالاخره آخرین جسد هم زیر اون اتاق کشف میشه. دیگه کل خونه جان رو گشته بودن، مطمئن بودن که هیچ جسدی پنهان نشده و بعد از این کشف خونه جان رو به ویرونه تبدیل میکنن، تخریبش میکنن. متاسفانه تا الان 32 تا جسد کشف کرده بودن، اما جسد رابرت هنوز پیدا نشده بود. اصلا اصلی ترین قربانی که پلیس ها رو کشوند به سمت این قاتل هنوز جسدش پیدا نشده بود. اما بعد از چند ماه، یعنی اواخر ماه اپریل، بقایای باقی مونده جسد رابرت توی یکی از رودخونه های ایلینویز کشف شد. چرا انقدر جسد رو دیر کشف کردن؟ ظاهراً جان جسد رو برده بود یک جایی مخفی کرده بود، همون اطراف رودخونه، به امید اینکه هرگز پیدا نشه. جایی که گذاشته بود خیلی دور از رفت و آمد بود. آدم‌ها اصلا توی اون نقاط نمی رفتن برای راه رفتن، برای رفت و آمد. اما توی اون روزها طوفان‌ها و بادهای خیلی شدیدی اومده بود. یکی از همین باد و طوفان‌ها جسد رابرت رو آورده بود به یک منطقه نزدیکتر به رودخونه و همین میشه که جسدش رو در نهایت میتونن کشف کنن. جسد رابرت رو میبرن برای آزمایش و بررسی. گزارش کالبد شکافی نشون میداد که رابرت جونش رو از دست داده به خاطر اینکه یه دستمال پارچه‌ای توی گلوش فرو رفته بود. دقیقاً مثل خیلی از قربانی‌های دیگه. خانواده رابرت بعد از اینکه مطمئن شدن پسرشون از دنیا رفته و هرگز نمیتونن داشته باشنش، یک شکایت 85 میلیون دلاری به دلیل این قتل از اون هیئت منصفه‌ای که رأی دادن به آزادی مشروط جان میکنن. به علاوه اینکه یک شکایت دیگه هم پر میکنن از پلیس شیکاگو به خاطر اینکه میگن شما در پیدا کردن قاتل سهل‌انگاری کردین. در واقع جمع این 2 شکایت شده بود 85 میلیون دلار. که خب به نظر من نوش جونشون باشه این پول. درسته که این پول براشون بچه از دست رفته نمیشه، ولی واقعا اگر تمام خانواده همه قربانی ها مقتولین بتونن همچین کاری بکنن، نیروی پلیس هم تمام فوکوسش رو میذاره که واقعا کارش رو انجام بده. ببینید ما توی این پرونده چقدر دیدیم که خانواده افراد مفقودی پاشنه در پلیس رو از جا کنده بودن. میگفتن بابا بچه ما گم شده و این پلیس میگفت نه بچه‌تون رفته واسه خودش یه جای دیگه داره زندگی میکنه، بچه‌تون رفته زندگی دار و ندار و همه چیشو یه شب ول کرده، تصمیم گرفته بره یه جای زندگی. بابا 1 نفر زندگی جدید، 2 نفر زندگی جدید، نمیشه این تعداد که. خب این کمکاری پلیس دیگه. و وقتی که یه چندین میلیون دلاری جریمه بدن، میفهمن که دیگه اینجوری اسکل بازی در نیارن. چیزی که ما در پرونده های الان داریم میبینیم، ما دیگه الان سفت و سخت میگیرن. الان دیگه پرونده های مفقودی و مخصوصا افراد زیر 18 سال رو واقعا جدی پیگیری میکنن. خب چرا؟ به خاطر اینکه اینقدر تو زمان قدیم کم کاری کردن، الان یاد گرفتن که ما نباید سهل انگاری کنیم. یا مثلا اون هیئت منصفه که آزادی مشروط داده بودن، بابا شما دیدین این آدم تجاوز کرده به یک پسر زیر 18 سال. حالا من اصلا با اون پوینتشون که همجنسگرا بوده و ما واسه اون بهش حکم دادیم کار ندارم، اون حکم چرت و پرته. اما شما دیدین این با یک پسر زیر 18 سال ارتباط جنسی برقرار کرده. 2 حالت داره: یا با میل و رضایت اون پسر باش ارتباط جنسی برقرار کرده بود، یا بهش تجاوز کرده بود. در هر 2 حالت جرمه. در هر 2 حالت جرمه. و چطوری این آدمو بعد از چند ماه چوسکی از زندان آزاد کردید؟ واقعا چرا؟ نیروی پلیس از طریق سوابق دندون پزشکی و یه سری از سرنخ‌های دیگه تلاش داشتش که بتونه هویت اجساد رو پیدا کنه. اون جسدهایی که هویتشون هنوز کشف نشده بود رو بالاخره بفهمن، به خانواده قربانی ها بگن، یک تسلی بشه برای خاطرشون. همه قربانی ها رو شناسایی میکنن به جز 9 تا قربانی.
متاسفانه 9 تا از قربانی‌ها در این پرونده هرگز هویتشون کشف نمیشه و حالا بعد از تمام شدن تمام این زحمت‌ها، تمام این کارها، الان تازه نوبت آغاز محاکمه‌های جانه. برسیم به چهارشنبه 6 فوریه سال 1980، روزی که محاکمه قتل‌های زنجیره‌ای جان وین گیسی قرار آغاز بشه. اعضای هیئت منصفه متشکل بود از 5 تا زن و 7 تا مرد. دادستانی دادگاه رو شروع میکنه. میاد راجع به این که جان چطوری بیرحمانه جون این همه مرد جوان رو گرفته و مسئول قتل 32 نفره صحبت میکنه. در مورد تحقیقات و کشف‌های وحشتناکشون، چیزهای وحشتناکی که توی خونه جان پیدا کردن و همینطور کشف اجساد توی زیرزمینش صحبت میکنه. اینقدر حرفای دادستانی برای هیئت منصفه عجیب و وحشتناک بود که انگار چشاشون داشت از جا می اومد بیرون. اصلا باورشون نمیشد که این جنایت‌ها، این قتل‌ها واقعیه، دارن درست میشنون. خب ما میدونیم ریدمال جان انقدر زیاده که نمیشه وکلاش اینطوری دادگاهو ببرن جلو که نه جان نبوده. پس روال همیشگی که ما تو پرونده ها زیاد باش روبرو شدیم رو پیش میگیرن. چی؟ بله، جان این قتل‌ها رو انجام داده، اما جان دیوانه بوده، جان مجنون بوده، جان موقعی که داشته این قتل‌ها رو میکرده هیچ کنترلی روی رفتار خودش نداشته، به جنون رسیده بوده، عقلش سر جاش نبوده و همچین حرفهایی. خب اگر جان دیوونه تشخیص داده بشه خیلی بده، به خاطر اینکه به جای زندان مستقیم میفرستنش آسایشگاه روانی. اینقدر باید اونجا بمونه که این جنونش درمان شه و حتی ممکنه بعد از چند سال خیلی راحت و آزاد دوباره از اون آسایشگاه بیاد بیرون. این دقیقاً همون چیزی بود که وکیل جان معتقد بود بهترین آپشن برای موکلشه و اصلا همین برنامه رو تو سر داشت. اما خب دادستانی نمیخواست به این راحتی ادعای جنون رو قبول کنه. با هزار بدبختی این قاتل سریالی رو گرفته بودن. حالا الان بذارن یه ادعای چسکی جنون کنه و بیفته چند سال واسه خودش راست تو زندان توی آسایشگاه روانی بگرده و بعدم بیاد بیرون. برای همین تمام تلاشش رو میکرد دادستانی که به هیئت منصفه اثبات کنه نه این آدم به جنون نرسیده بوده، این آدم قتل‌هاشو موقع جنون انجام نمیداده. چطور خوب میدونسته که باید اجساد رو قایم کنه، خیلی خوب دروغ میگفته، وجهه اجتماعیشو پیش آدم‌ها نگه میداشته. یک آدمی که مشکل روانی داره نمیتونه این کارا رو بکنه، یعنی مشکل روانی از این نظر که به جنون رسیده باشه. چند روز دیگه دادگاه چجوری سپری میشه؟ خیلی از خانواده قربانی ها میان توی دادگاه صحبت میکنن. اطرافیان و همسایه و دوستهای جان میان توی دادگاه صحبت میکنن. بیشترشون بر علیه جان شهادت میدن. دادگاه ها واقعا دادگاه های خیلی سنگینی بود. همه گریه میکردن، به ویژه بازماندگان این قربانی ها، خانواده هاشون. خیلی توی دادگاه ها گفتن که بچه های ما جوون بودن، 1001 آرزو داشتن، ما حتی فرصت این رو پیدا نکردیم که خداحافظی کنیم. و این رو هم در نظر بگیرید هویت یه سری از اجساد مشخص نشده دیگه، یعنی خیلی ها اومدن توی دادگاه حضور پیدا کردن و معتقدن که بچه های ما هم جزو قربانیان جانه، فقط پلیس نتونسته هویتشون رو تشخیص بده. یه سری از این افرادی که بر علیه جان شهادت میدن و کار رو خیلی برای جان سخت‌تر میکنن کیا بودن؟ پسرهای نوجوانی که یک مدت برای جان کار میکردن. اون چند تا دو تا پسر بود براتون تعریف کردم که جان تلاش کرد بهشون تعرض کنه اما تو روی جان وایسادن. یا یه سری از کارکنای دیگه‌اش که حالا جان اونقدر مستقیم باهاشون وارد یک ارتباط جنسی، وارد تقاضای یک ارتباط جنسی یا تجاوز نشده بود، اما خب همیشه شوخی‌های جنسی، رفتارهای فیزیکی نادرست، شوخی‌های فیزیکی جنسی از جان خیلی زیاد می‌دیدن و میان توی دادگاه تمام اینها رو بر علیه جان میگن که برخورداش اکثر مواقع جنسی بود، خشونت آمیز بود، خیلی توهین میکرد به ما، زود از کوره در میرفت، حقوق خیلی هامونو نمیداد.
خیلی از کارمنداش میگن که چندین و چند بار تلاش داشته دست ما رو دستبند بزنه و به ما حمله کنه و بعد ما فرار کردیم، ما مثلا جلو روش وایسادیم. یه سری از کارکنای دیگه‌اش میگن که بارها و بارها به ما زور میگفت، ساعتهای خیلی زیادی ما رو توی کار نگه میداشت، بدن ما رو دید میزد، لمس‌های غیر معمول میکرد و ما مجبور بودیم هیچی نگیم به خاطر اینکه این آدم داشت حقوق ما رو میداد و ما نیاز داشتیم به اون پول. داستان رو براتون کوتاه کنم. حدود 60 تا شاهد میان و این بیشتر از 60 تا شاهد فقط بر علیه جان شهادت میدن. و خب این خیلی افتضاح بود. دیگه وکلای جان نمیتونستن داستان اینجوری جلو ببرن که نه این آدم به جنون رسیده بود و مسخره بازیاشون. آخرای دادگاه جان بود که توی 24 فوریه دادستانی یک شاهد کلیدی میاره توی دادگاه، جفری رینگل. جفری رو یادتون هست؟ اول پارت 1 ما از یک قربانی حرف زدیم که شانس آورد و زنده موند. جان بهش تجاوز کرد، جان خیلی زیاد کتکش زد و در نهایت اون رو توی یک پارکی زیر یک آبشاری رها کرد. جفری همون آدم بود. میاد توی جایگاه به عنوان شاهد و وکیل مدافع جان شروع میکنه صحبت کردن با جفری رو. بهش میگه که ببینم اون زمانی که جان به تو حمله کرد معتقدی که میتونست خودشو کنترل کنه یا نه؟ و خب با توجه به حمله وحشیانه‌ای که جان به جفری کرده بود، جفری توی دادگاه میگه که نه، انگار جان هیچ کنترلی روی خودش نداشت. متاسفانه این شهادت جفری خیلی بد بود، یعنی به نفع جان بود. پوینتو گرفتین؟ وکلای جان هم داشتن همین رو میگفتن دیگه، داشتن میگفتن جان این قتل‌ها رو انجام داده اما چون به جنون رسیده بود کنترلی روی خودش نداشت و الان جفری به عنوان یک بازمانده داره میگه که آره جان انقدر به من وحشیانه حمله کرده بود که من احساس میکردم هیچ کنترلی روی خودش نداشت. من خیلی دلم برای جفری سوخت. انقدر فشار روش بود که وسطای استیتمنت دادنش از شدت استرس شروع میکنه به استفراغ کردن، گریه هیستریک میکنه، اصلا گریهش بند نمی اومد و میگن که تو اصلا برو، نمیخواد شهادت بدی. این رو هم در نظر بگیرید، جفری اومده تو دادگاه و داره صورت جان، صورت کسی که اینقدر بدجور بهش تجاوز کرده بود و یک قاتل سریالیه نگاه میکرد. حالا جان توی چه شرایطیه؟ جان بسیار ریلکس با یک لبخند موذیانه تو مخ نشسته، هیچ نشونه ای از احساسات توی صورتش، توی چشماش وجود نداره و من واقعا به جفری حق میدم که اونقدر حالش بد شد توی دادگاه. برگردیم به ادعای وکلای جان در تلاش بر این که این آدم مجنون بوده و کنترلی روی خشم و رفتارش نداشته. چی کار میکنن؟ به عنوان شاهد از دوستها و خانواده جان استفاده میکنن. مادر جان میاد توی جایگاه و در رابطه با دوران کودکی سخت جان صحبت میکنه. میگه که پدرش چه آدم خشونتگری بود، چقدر سوء استفاده منتالی و فیزیکی میکرد از جان. حتی میگه من چندین و چند بار شاهد این بودم که پدرش وقتی جان کوچیک بود با یک کمربند چرمی شلاقش میزد. خواهرهای جان هم میان توی دادگاه همین حرفا رو میزنن، میگن که بارها و بارها شاهد این بودن که پدرشون خیلی با جان بد رفتاری میکرده. چند تا شاهد از سمت وکلای جان میان توی دادگاه میگن که نه ما با جان قبلا کار میکردیم، مثلا یا توی همون اکیپ سیاستمدارا و اینا، جان خیلی مرد خوب و محترم و سخاوتمندی بوده. آره خب شما فقط همون بودشو دیده بودین. یکی از همسایه های جان میاد میگه که جان خیلی مرد مهربونی بود، محترم بود، همیشه لبخند به لب داشت، همیشه توی جابجا کردن خریدها و لوازمم به من کمک میکرد. اما بقیه همسایه ها بسیار بسیار نظرهای بدی روی جان داشتن. میگفتن که ما یک خشم پنهان شده پشت چشمهای جان میدیدیم، ما
خیلیامون حس خوبی به جان نداشتیم. ما احساس میکردیم که جان دیوونه است. ما سرصدا از توی خونش خیلی زیاد میشنیدیم. وقتی بهش کامپلین میکردیم، وقتی شکایت میکردیم، خیلی بد جوابمون رو میداد. میگفت 4 دیواری اختیاری خونه خودمه، دوست دارم هر کاری میخوام توش بکنم. از اون بوی بدی که مدام توی خونش میومد چقدر توی دادگاه شکایت میکنن. میگن سالهای سال بود این بوی بد از توی خونه جان میومد. 1-2 ماه اخیر نبود که بو میومد. بعد از تمام این شهادت‌ها دادستانی میاد تو دادگاه صحبت میکنه. میگه که جان نه تنها یک آدم دیوونه نیست، بلکه بسیار هم شخصیت باهوشی داره. بسیار مرد باهوشیه. چند تا روانشناس میان و بعد از ارزیابی‌های روانی راجع به جان حرف‌های مختلفی میزنن. مثلا یکی از روانشناس‌ها همون حرف دادستانی رو میزنه، میگه که جان بسیار ضریب هوشیش بالا، آدم باهوشیه. یک آدم باهوش در حالی که هوش و ذکاوتش زیاده میتونه همچین قتل‌هایی رو این همه تایم، این همه زیاد انجام بده. آدم‌ها از هوششون تو راه بد هم میتونن استفاده کنن دیگه. و این حرف که وکلای جان دارن میگن قادر به کنترل رفتار و اعمال خودش نبوده، اصلا درست نیست، واقعا در تضاده. یک روانشناس دیگه میگه که جان از اسکیزوفرنی مرزی داره رنج میبره، این مشکل رو داره و خب باید این رو توی حکم دادن بهش در نظر بگیرید. یک روانشناس دیگه میگه که جان اختلال شخصیت چندگانه داره، شخصیت ضد اجتماعی داره. و کلا اینجوری براتون بگم، هر روانشناسی میومد راجع به یک اختلالی که جان داشت صحبت میکرد، تیم وکلاش اینطوری بودن که آفرین، ببین ما میگیم این اختلالو داره، همین این اختلالی که میگید جان داره، همین باعث شده که این آدم دیوونه بشه و زمان قتلاش نتونه درست و از غلط تشخیص بده. یعنی اگر میگفتن خر همسایه گوزیده و این گوز به جان یک دیسوردری داده، وکیلاش میگفتن اون گوز باعث شده که جان دیگه نتونه درست و غلط رو از هم تشخیص بده. همینقدر کیشمیشی و آبدوخیاری تلاش میکردن که جان رو به جای زندان ببرن بندازن توی آسایشگاه روانی. نوبت کلوزینگ آرگومنت میشه و باید استیتمنت های نهاییشون رو دادستانی و تیم وکلای جان ارائه میدادن. دادستانی توی اون کلوزینگ آرگومنتش میگه که به هیئت منصفه در واقع یادآوری میکنه که فراموش نکنید جان چقدر وحشیانه. اینم بیاید میگفتید چرا بارکینگ چارلی رو نمیشنویم، بیا بارکینگ کرد. میگن که جان چقدر وحشیانه قتل‌هاشو انجام داده، قربانیاش رو کتک زده، بهشون تجاوز کرده، خیلی هاشون رو مورد شکنجه قرار داده. تمام این جنایت‌ها از قبل برنامه ریزی شده بوده و یک کسی که از قبل برای قتل‌هاش برنامه میریزه نمیشه دیگه ادعا کرد که نه این آدم جنون بهش دست داده بوده. تو از روزها قبل، ماه‌ها قبل، هفته‌ها قبل برای انجام این قتل‌ها برنامه ریختی، البای درست کردی، وقتی پلیس اومد جلوت برگشتی به دروغ، شهادت دروغ دادی. همه اینا رو با هوش و برنامه برده بودی جلو. الان وکلای جان و دادستانی صحبت‌های نهاییشون رو انجام دادن. بیش از 100 تا شاهد وارد دادگاه شدن، در طی 5 هفته شهادت‌های متفاوت و مختلف دادن و دیگه نوبت هیئت منصفه است که بره تصمیم نهایی رو بگیره و حکم جان رو اعلام کنه. خیلی طول نمیکشه هیئت منصفه صحبت کنن و راجع به جان حکم بدن. بعد از 2 ساعت هیئت منصفه با رأیشون برمیگردن. سالن دادگاه پر از سکوت بود. هیچ کس حتی بلند نفس نمیکشید. همه منتظر بودن حکم نهایی جان رو بشنون. خیلیا دل تو دلشون نبود، مخصوصا خانواده قربانی ها، بازماندگان قتل های جان، که نکنه یه وقت حکم آزادی و رفتن توی آسایشگاه روانی به جان داده شه. سکوت شکسته میشه. منشی توی دادگاه میگه ما اعضای هیئت منصفه جان رو مجرم میدونیم. قبل از اینکه حکم نهایی جان رو بهتون بگم، بریم تا بعضی از ابعاد روانشناسی این قاتل رو با هم بررسی کنیم. بعد از این قتل‌ها خیلی از روانشناس‌ها نظرشون روی جان جلب میشه. شروع میکنن با جان بیشتر صحبت کردن، سر و دست میشکوندن که با جان مصاحبه کنن، ارزیابی‌های روانی انجام بدن
و ببینن که چه پدیده‌ای، چه چیزهایی توی زندگی این آدم، توی مغز این آدم گذشته، به وجود اومده و باعث شده که جان بشه یک قاتل زنجیره‌ای که الان توی دادگاه حاضر شده و همه دارن میبیننش. در واقع هدف اصلی این روانشناس‌ها این بود که بتونن ابعاد مختلف و بعدهای متفاوت جان رو درک کنن، کشف کنن، به امید این که از قتل‌های زنجیره‌ای در آینده جلوگیری کنن. من خلاصه ای از تحقیقات این روانپزشک‌ها رو بهتون میگم که تمام این مطالب رو من توی کتاب‌ها و مقالات مختلف یا دیدم یا شنیدم و یا خوندم. یه روانپزشکی میگه اگه جان اونجوری که خودش ادعا میکرد دچار جنون میشده و واقعا نمیفهمیده داره چی کار میکنه، پس چجوری برای 33 تا از قربانی‌ها از قبل قبر میکند و قبر آماده میکرد؟ کسی که جنون بهش دست داده که برای قبل جنون اتفاق افتادنش برنامه ریزی نمیکنه. یک روانپزشک دیگه توی تحقیقات و صحبت‌هاش میگه اگر حافظه اون برای کاری که انجام داده بود اینقدر پراکنده بود، اینقدر گیج بود و اینطوری که حالا خودش یا تیم وکلاش دارن ادعا میکنن واقعا جنون بهش دست داده بود، پس چطوری تونست به پلیس نقشه هایی از نحوه دفن هر کدوم از قربانیانش رو ترسیم کنه؟ جان برای پلیس ها یک نقشه‌ای کشیده بود دیگه، توی این نقشه نشون داده بود که دقیق هر جسد رو کجا دفن کرده. البته کل نقشش خیلی کمک حال پلیس نبود، یعنی کلش یوزفول نبود، اما خب خیلی از جای قربانی ها رو هم درست کشیده بود. یا مثلا این آدم چطوری میتونست از طریق تلفن و ارتباط برقرار کردن با آدم ها تجارت کنه، شغل قبول کنه، بیزنس دیل اوکی کنه، پروژه دستش بگیره؟ یادتونه حتی زمان قتل یکی از قربانی‌هاش در حالی که داشت اون پسر رو به قتل میرسوند پای تلفن داشت با یکی اونور خط راجع به بیزنس و کار صحبت میکرد. در ادامه این روانشناس میگه اوکی، اصلا این آدم متوجه نمیشده که داره قتل انجام میده. بالاخره از یه جایی به بعد که به خودش اومده و دیده که یک عالمه جسد زیر گاراژ من، توی زیرزمین من دفن شده، حتی اگر یادش نمی اومد که خودش این کار رو کرده، خودش دفن این اجساد رو انجام داده، چرا همون موقع دنبال کمک نرفت؟ چرا همون موقع به نیروی پلیس نگفت؟ چرا همون موقع اعتراف نکرد؟ نه، این آدم هیچ جنونی بهش دست نداده بوده. چند تا روانپزشک معتقد بودن که وقتی اون توی سالن تشییع جنازه توی دوران نوجوانیش، یادتونه گفتم که از خونه فرار میکنه میره توی یک سالن تشییع جنازه کار میکنه، وقتی اونجا داشت کار میکرد یک بار وارد تابوت شده، توی تابوت خوابیده و قرار گرفتن توی چنین محیطی از اون یک قاتل سریالی ساخته که خب از نظر من این یکی از چرترین نظریه های ممکنه و باید در مدرک اون روانپزشک رو واقعا گل گرفت. یعنی هر کسی که توی سردخونه ها و چنین محیط هایی کار میکنه باید قاتل سریالی و متجاوز سریالی بشه؟ آخه این چه ادعاییه؟ جان حتی توی دادگاهش جا ادعا میکنه یکی از اون شخصیت‌های دلقکش باعث میشد که این قتل‌ها رو انجام بده و اون شخصیت دلقکه مسئول تمام این قتل هاست. زمانی که اون شخصیت دلقک ناراحت، اون عصبانیه بیرون می اومد، جان دیگه کنترل رو در اختیار نداشت و مجبور بود که بره آدم بکشه. ولی خب این ادعا هم چرته، چون حداقل اگر واقعا این ادعا درست باشه تو باید زمان قتلات لباس اون دلقک رو میپوشیدی، چون فقط با پوشیدن لباس اون دلقک کاراکترش رو میتونی زنده نگه داری، ولی هیچ گونه خونی روی اون لباسای دلقکش پیدا نشده بود. درسته که بهش لقب قاتل دلقک رو دلقک قاتل رو دادن، اما فقط به خاطر اینکه یک برهه‌ای توی زندگیش به عنوان دلقک کار میکرده این لقب رو گرفته. برگردیم به حکم نهایی. گفتیم که جان رو مجرم شناختن و به 33 قتل عمد متهم بود. البته که خود جان هم گفته بود قتل‌های بیشتری انجام داده، ولی خب جسد براش نداشتن به خاطر اینکه خیلی از اجساد رو توی رودخونه و جاهای مختلف رها کرده بود و پلیس هرگز نتونسته بود این جسدها رو پیدا کنه. سوای اتهام قتل، اون به اتهام تجاوز جنسی، سوء استفاده از افرادی که پسرهایی که زیر 18 سال بودن،
زیر پا گذاشتن اون حکم آزادی مشروطش، دزدی این پسرها، دروغ گفتن به پلیس و چنین اتهاماتی روبرو بود. یه چیزی رو بهتون بگم، در اون زمان محکوم شدن برای 33 تا قتل بیشترین عددی بود، بیشترین تعداد قتل و محکومیتی بود که یه نفر توی اون ایالت باهاش روبرو شده بود. حکم نهایی اعدام بود. بعد از محکومیتش، بعد از اعلام حکمش رفت زندان، به مدت 14 سال در انتظار موند تا روز اعدامش فرا برسه. جان توی زندان خیلی منزوی بود. فکر نمی کنم جزو زندانی های خیلی محبوب بود. فکر می کنم که زندانی های دیگه هم خیلی اذیتش میکردن، خیلی بهش آزار میرسوندن. بیشتر وقتهاش رو توی سلول خودش میگذروند. تمام مدت نقاشی میکشید، ولی خب نقاشیاش هم دارک بود. از قتلهای خودش الهام میگرفت، از دلقکهای مختلف، شخصیتهای دلقک، گفتم بهتون خیلی دلقک دوست داشت، الهام میگرفت. نقاشیایی که میکشید همه اسکلت و جسد و مثلا مرگ داشت نشون میداد، یا دلقکهای خیلی کریپی رو میکشید. اتفاقا یه سری از نقاشیاش در حال حاضر توی برخی از موزه ها هست. یه سری از نقاشیاش رو توی حراجی‌های مختلف به حراج گذاشتن، بعضی‌ها خریدن. با چند تا روزنامه نگار بین سالهای 79 تا 81 مصاحبه‌های متعددی کرد. یه بار توی زندان یکی بهش حمله میکنه به قصد اینکه بکشتش، اما موفق نمیشه و فقط میتونه روی بازوی جان یک خراشی ایجاد کنه. گفتم بهتون وضعیتش واقعا توی زندان وضعیت جالبی نبود. کلاً متجاوزین، پدوفایل ها و کودک کش ها، این سه دسته از همه شرایطشون توی زندان بدتره. به محض ورودشون تمام زندانی های دیگه عزمشون جزم میکنن که فقط به این اشخاص آسیب برسونن. در طول زندانی بودنش کتاب‌های حقوقی مختلف خوند و یه سری چیزهای حقوقی یاد گرفت. تلاش کرد که چندین و چند بار درخواست ریویو روی حکمش رو بزنه، اما هیچ کدوم از این تجدید نظرها قبول نشد. حکم اعدامش فاینال بود. حتی تاریخ اعدامش رو هم یک روز عقب‌تر ننداختن. قرار بود با تزریق سم اعدام شه. 9 می سال 94 روز اعدامش فرا میرسه. بعد از ظهر اون روز بهش اجازه دادن که با خانواده‌اش توی محوطه زندان یه پیکنیک خصوصی داشته باشه. به عنوان آخرین وعده غذایی سیب زمینی سرخ کرده، 2 تا باکس KFC، یه سطل میگوی سرخ شده، توت فرنگی تازه و کوکاکولای رژیمی سفارش داد. بزرگوار هدفش این بود قبل از اعدام از پرخوری جونش رو از دست بده. حالا الان فقط چند ساعت مونده تا جان رو اعدام کنن. جمعیتی بیش از 1000 نفر دم زندان جمع شدن. همه خوشحالن بابت اینکه جان میخواد اعدام شه. البته قاطی این جمعیت بعضی ها هم بودن که معترض بودن به حکم اعدام و میگفتن که حکم اعدام باید کلاً برداشته شه. بعضی از طرفدارای حکم اعدام تیشرت هایی پوشیده بودن که روی این تیشرت ها عکس مثلا یه سری دلقک بود و یک شعار حالت تیکه انداختن روی این تیشرت ها نوشته شده بود با ترجمه فارسی این که برای دلقک اشک نمیریزیم. ساعت 20 دقیقه به 1 ظهر قرار میشه تزریق کشندش آغاز شه. تزریقش هم خیلی مرحله اعدامش کلاً بد پیش میره. سم شروع میشه وارد بدنش بشه، اما وسطای کار انگار جامد میشه این سم و بعد که بررسی میکنن میفهمن که یه سری اشتباهات توی تدارکات این اتاق سم وجود داشته و دوباره مراحل اعدام رو از سر میگیرن. رو هم رفته کل مراحل اعدامش 18 دقیقه طول کشید. بعد از اینکه اعدامش کردن خیلیا گفتن جان بسیار راحت تر از هر کدوم از قربانیاش جونش رو از دست داد و من هم باهاشون موافقم. جان هرگز در طول زندانی بودنش ابراز پشیمونی نشون نداد، ابراز پشیمونی نکرد. توی دادگاه هیچ گونه پشیمونی نداشت. خیلی جاها توی دادگاهاش پوزخند میزد به خیلی از شهادتها یا وقتی راجع به قتلهاش صحبت میشد یک نگاه پر غرور افتخارآمیزی توی چهرش بود. حتی قبل از مرگش فریاد زد که
کیس مای است، باسن مبارکم رو ببوسید و بعد جونش رو از دست داد. بعد از مرگش یک آسیب شناس مغزش رو برای تجزیه و تحلیل خارج میکنه از بدنش، اما خب هیچ چیز غیر طبیعی و غیر عادی توی مغزش پیدا نمیکنه. جسدش سوزونده شد و محل نگهداری خاکسترش هم نامعلومه. خیلیای دیگه به پلیس گزارش دادن که توسط جان مورد آزار و اذیت جنسی قرار گرفتن، مورد شکنجه قرار گرفتن، اما پلیس گزارش هاشونو رد کرد. حالتی بود که دیگه این پرونده تموم شده دیگه، بس ول کنید. جفری که یکی از بازمانده های حمله این قاتل سریالی بود و ما توی دادگاه ها هم ازش صحبت کردیم، یکی از افرادی بودش که خیلی برای حکم اعدام گرفتن جان تلاش کرد. یه مقدار از جفری بهتون بگم. جفری بعداً به یک نویسنده تبدیل میشه و تا آخر عمرش از نظر روانی و فیزیکی مشکلات خیلی زیادی گریبانگیرش میشه. فقط و فقط اثرات ناشی از حمله این قاتل سریالی. جفری هیچ وقت بعد از اون حمله نتونست به حالت عادی برگرده. تقریباً 40 پوند وزن کم کرده بود. به شدت گوشه‌گیر شده بود. افسردگی شدید اومده بود سراغش. حمله های استفراغ زیادی رو تجربه می کرد. تا فوریه سال 1980 مجبور شد هزینه های پزشکی خیلی سنگینی رو قبول کنه. هزینه هایی که حتی بیمه هم خیلی هاش رو کاور نمی کرد. همونطور که اشاره کردم داستان زندگی خودش رو هم کتاب میکنه که بخش عظیمی از این کتاب مربوط به حمله جان بهشه. اتفاقا کتابش هم خیلی عالی فروش میره، اما همچنان یه چیزی توی جفری کم بود. زندگی جفری از درون به اتمام رسیده بود. بعد از اعدام جان محیط زندگیش رو کلاً عوض میکنه تا یک شروع جدید و دوباره داشته باشه. از تمام اون اتفاقات تلخ، از اون لوکیشنی که براش نحس بود، شوم بود، دور شه. اما فایده نداشت. اون به شدت منزوی شده بود و به ندرت آپارتمانش رو ترک میکرد. در نهایت هم توی سال 2000 در حالی که فقط 49 سال سن داشت از دنیا میره. افراد دیگه‌ای هم تونستن از زیر دست جان فرار کنن که حالا همه رو با هم مرور نمی کنیم. یکی دیگه از این افراد رابرت بود، رابرت کرکپاتریک. رابرت هم تا مدت خیلی زیادی واقعا یک شرم و ترسی به همراه داشت. شرم این که یک قاتل سریالی بهش تجاوز کرده. بعد از حمله جان به رابرت، بعد از اینکه تونسته بود از دست جان فرار کنه، اون با PTSD، افسردگی شدید، PTSD همون اختلال استرس پس از سانحه، با همه اینا داشت دست و پنجه نرم میکرد. بعد از اینکه جان رو اعدام میکنن تبدیل میشه به مدافع بازماندگان سوء استفاده جنسی. رابرت هم یک کتاب مینویسه با عنوان اینکه مردی که جان گیسی رو متوقف کرد. توی این کتاب تجربیات شخصی خودش رو توضیح میده، تلاش میکنه که اطلاع رسانی کنه اینکه چه جوری جان اون رو به دام انداخته بود و چطوری تونسته بود از دست جان فرار کنه. توی مستندها و مصاحبه‌های مختلف شرکت میکنه، داستان خودش رو برای افزایش آگاهی با بقیه به اشتراک میذاره. ازدواج میکنه، صاحب فرزند میشه و به عنوان مشاور و درمانگر مشغول به کار میشه. تلاش میکرد به دیگران کمک کنه تا با تروماهایی که دارن کنار بیان. اما خب متاسفانه توی یک دوره‌ای از زندگیش خیلی درگیر مصرف مواد مخدر میشه. رابرت در نهایت توی سال 2017 در سن 62 سالگی جونش رو از دست میده که خب به نظر من 62 سالگی مردن هم واقعا سن پایینیه و اینا همه آثار کارهاییه که جان با این آدم‌ها کرده. به جز این 2 بازمانده‌ای که بهتون گفتم 3 بازمانده دیگه هم وجود داره. دیگه من نخواستم راجبشون صحبت کنم. اگر که گوگل کنید میتونید اسامیشون رو ببینید و خیلی توی مستندهای مختلفی این آمدن صحبت کردن. اما موضوع اینه که هیچ کدوم از این آدم‌ها هرگز نتونستن به زندگی عادیشون برگردن. خیلی پرونده ناراحت کننده‌ای بود. نوجوان‌هایی که واقعا 1000 تا امید و آرزو داشتن توی زندگیشون و قبل از اینکه با همدیگه خداحافظی کنیم، قبل از اینکه پرونده رو به اتمام برسونیم، یک چند لحظه یاد این قربانی ها رو
زنده نگه داریم، چند لحظه راجبشون صحبت کنیم و بعد دوباره بیاید کارتون دارم. تمام قربانیانی که جان وین گیسی به بیرحمانه ترین شکل ممکن جونشون رو گرفت، برای خودشون صدها امید، رویا و آرزو داشتن که قرار بود بهشون دست پیدا کنن، اما هرگز موفق نشدن. خیلیاشون عاشق موسیقی و هنر بودن، خیلیای دیگهشون ورزشکار بودن و پر از استعداد. جوانایی کنجکاو و ماجراجو که برای اطرافیانشون عزیز بودن، اما هرگز نتونستن برای خودشون آینده‌ای بسازن. یادشون زنده و گرامی. ممنون که با من توی پارت 3 این پرونده، قتل‌های عجیب و تو مخ جان وین گیسی همراه بودید. این اولین باریه که من دارم در این چنل به مناسبت تولدم. خواهش میکنم، 10 بار گفتم تولدم، میدونم 10 بار دیگه هم میگم تولدم، ذوق دارم. اولین باری که من در این چنل دارم براتون ویدیویی درست میکنم که خیلی طولانیه و به صورت 3 پارت گذاشتم. واقعیت پیش خودم گفتم خب بذار یه پارتش کنم، توی یه روز من رکورد رو انجام بدم. میدونستم خیلی نفسگیر میشه، خیلی سخت میشه و شاید یه ویدیوی مثلا 3-4 ساعته میشد. اما پیش خودم فکر کردم واقعا گوش دادن به یک ویدیوی 3-4 ساعته که فقط و فقط راجع به قتل و خونریزی و خشونتی میتونه خارج از تحمل باشه و بهتره که پارت بندیش کنیم مثل یک سریال جنایی. اولین بار این کار رو کردم، پس نظر شما برای من خیلی مهمه. برای من بنویسید که اینجوری دوست داشتید، اگر که ویدیوهای بعدی دیدم مثلا میخواد 3 ساعت 4 ساعت بشه، به صورت 2 یا 3 پارت براتون بیارم، یا اینکه نه میپسندید که کل ویدیو یه جا ساخته بشه و در اختیارتون قرار بدم. مرسی با من همراه بودید. مرسی از جناب چارلی که 3 روز پشت سر هم به من افتخار داده، منت رو سرم گذاشته و کنارم میشینه تا با هم رکورد انجام بدیم. حتما منتظر خوندن کامنتاتون هستم. به زودی تو پرونده های بعدی میبینمتون.